به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا، جذاب و شیرین شروع می‌کنیم. سرگذشت یک یوگی، نویسنده پارا مهانسا یوگاناندا، مترجم سید خشایار کیافر هستش و انتشارات کدیور در سال 1402 این کتاب رو چاپ کرده. این کتاب در مورد شرح زندگی یک یوگی هستش و زندگی نامه و خاطرات یک یوگی در هند هستش. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو با هم دیگه کشفش کنیم. اگر نشانه ها و معجزه ها را نبینید ایمان نخواهید آورد. یک مقدمه بسیار کوتاه هستش که من برای شما میخونم و سپس کتاب رو با هم ورق میزنیم. این کتاب شامل 48 فصل بسیار زیباست. این اثر به عنوان یک سند زندگی غیر معمول و یکی از عمیق‌ترین و روشن‌ترین آثار درباره ذهن و قلب هندو و همچنین ثروت معنوی هند که تاکنون در غرب منتشر شده است، ارزش و اهمیت بیشتری دارد. چرا که این کتاب یکی از معدود کتاب‌های انگلیسی درباره حکیمان هند است که نه توسط یک خبرنگار یا خارجی بلکه توسط یکی از خود آنها و با همان تربیت و نژاد نوشته شده است. به عبارت دیگر این کتاب درباره یوگی‌ها و توسط یک یوگی نوشته شده است. این کتاب به عنوان یک روایت عینی از زندگی و قدرت‌های خارق‌العاده قدیسان مدرن هندو در این زمان و هر زمان دیگری دارای اهمیت است. من افتخار آشنایی با او را در 2 کشور هند و امریکا داشتم و امیدوارم هر خواننده‌ای قدردانی و سپاسگزاری شایسته‌ای از او داشته باشد. این باعث افتخار من بود که با یکی از حکیمانی که تاریخ زندگیش در اینجا روایت شده است آشنا شوم. سری یوکسوار گیری تصویری از این قدیس ارجمند به عنوان بخشی از صفحه اول کتاب یوگای تبتی و آموزه‌های اسرارآمیز من چاپ شد. در پوری واقع در اوریسا در خلیج بنگال بود که با سری یوکسوار آشنا شدم. او در آن زمان رئیس یک آشرام آرام در نزدیکی ساحل دریا بود. آشرام که از کلمه سانسکریت آسراما گرفته شده است به یک آرامگاه یا صومعه روحانی در ادیان هندی اشاره دارد. آشرام مکانی است که در آن افراد برای رسیدن به هدفی منظم که میتواند زاهدانه، معنوی، یوگی یا هر هدف دیگری باشد تلاش میکنند و عمدتاً به آموزش معنوی گروهی از شاگردان جوان مشغول بود. او علاقه شدیدی به رفاه مردم ایالات متحده امریکا و کل قاره امریکا و همچنین انگلستان از خود نشان میداد و از من در مورد فعالیت‌های دوردست به ویژه در کالیفرنیا شاگرد ارشدش پارامهانسا یوگاناندا که او را بسیار دوست داشت و در سال 1920 به عنوان فرستاده خود به غرب فرستاده بود سوال کرد. سری یوکسوار ظاهری مهربان، صدایی دلنشین و حضوری دلپذیر داشت و شایسته احترامی بود که پیروانش به طور خودجوش نسبت به او قائل بودند. هر کسی که او را می‌شناخت بسیار به او ارج می‌نهاد. به وضوح قامت بلند و زاهدانه‌اش را به یاد می‌آورم که در لباس زعفرانی رنگ به عنوان کسی که دست از خواسته‌ها و تمایلات دنیوی کشیده است در ورودی آشرام برای خوشامدگویی به من ایستاده بود. موهای او بلند و تا حدی مجعد بود و صورتش ریش داشت. بدن او از نظر عضلانی محکم اما لاغر و خوش‌فرم و قدم‌هایش پر انرژی بود. او به عنوان محل سکونت دنیوی خود شهر مقدس پوری را انتخاب کرده بود. جایی که روزانه جمعیت زیادی از هندوهای پارسا
نماینده هر استان هند به زیارت معبد مشهور جاکناد پروردگار جهان می‌آیند. در پوری بود که سری یوکسوار در سال 1936 چشمان خود را به روی این دنیای فانی بست و به دیار باقی شتافت، در حالی که می‌دانست عمر جسم او به شکلی پیروزمندانه به پایان رسیده است. من واقعا خوشحالم که میتوانم این گواهی را درباره شخصیت والای او و مقدس بودنش ثبت کنم. او با رضایت از دوری از مردم با آرامش به زندگی ایدئال خود ادامه داد تا جایی که پارمهانسا یوگاناندا شاگردش اکنون آن را برای نسل‌های بعدی توصیف می‌کند. با من همراه باشید تا فصل 1 این کتاب رو با همدیگه ورق بزنیم. والدین من و دوران شیرخوارگی. از ویژگی‌های بارز فرهنگ هندی همواره جستجو برای درک عمیق‌تر حقیقت و معنویت بوده است. مسیر خود من به سوی یک حکیم برجسته منتهی شد که زندگی زیبای او برای قرن‌ها زبان به زبان نقل شده است. او یکی از استادان بزرگی بود که جزء ثروت‌های باقی مانده هند هستند. آنها در هر نسلی ظهور می‌کنند تا اجازه ندهند هند به سرنوشت تمدن‌های قدیمی دیگر مانند بابل و مصر دچار شود. اولین خاطراتی که به یاد می‌آورم مربوط به یک زندگی دور، یک یوگی در میان برف‌های هیمالیاست. این خاطرات گذشته به نوعی به من چشم‌اندازی از آینده نیز می‌دادند. ناتوانی‌های دوران شیرخوارگی هرگز از ذهنم دور نمی‌شوند. من از اینکه نمی‌توانستم آزادانه راه بروم یا خودم را بیان کنم عصبانی بودم. وقتی متوجه ناتوانی جسمانیم شدم، موج‌های دعا از درونم برخاست. زندگی هیجانی قدرتمند من به صورت کلمات در زبان‌های مختلف شکل گرفت. در میان آشفتگی درونی زبان‌ها گوش من به تدریج به هجاهای بنگالی اطرافیانم عادت کرد. دنیای درونی و وسیع یک نوزاد که از دید بزرگسالان محدود به اسباب بازی‌ها و انگشتان پاهایش به نظر می‌رسد. آشفتگی روانی و بدن ناتوانم مدام من را به گریه وامی داشت. به یاد دارم که خانواده‌ام در برابر ناراحتی من دچار سردرگمی بودند. خاطرات خوشایندتری نیز به ذهنم هجوم می‌آورند. نوازش‌های مادرم و اولین تلاش‌هایم برای به زبان آوردن کلمات و اولین قدم‌های یک نوپا. این پیروزی‌های اولیه که معمولاً به سرعت فراموش می‌شوند، در عین حال پایه‌ای طبیعی برای خودباوری هستند. خاطرات دور و دراز من منحصر به فرد نیستند. گفته می‌شود که بسیاری از یوگی‌ها خودآگاهی خود را بدون وقفه از طریق گذار چشمگیر به زندگی و مرگ و بالعکس حفظ کردند. اگر انسان صرفاً جسم باشد، از دست دادن آن واقعاً پایان هویتش را رقم می‌زند. اما اگر انبیا طی هزاران سال با حقیقت سخن گفتند، انسان ذاتاً از ماهیتی غیر جسمانی برخوردار است. هسته پایدار خودمداری انسان یعنی نگاه کردن به جهان از دیدگاه خود و عدم توانایی در تمایز بین خود و دیگران تنها به طور موقت با ادراک حسیش پیوند یافته است. اگرچه عجیب به نظر می رسد، اما خاطرات واضح از دوران نوزادی کم نیستند. در سفرهای خود به سرزمین‌های مختلف به خاطرات دوران شیرخوارگی که از زبان مردان و زبان راستگو بیان شده گوش دادم. من در دهه آخر قرن 19 متولد شدم و 8 سال اول زندگیم را در گوارخاپور گذراندم. آنجا زادگاه من در استانهای متحد شمالی شرقی هند بود. ما 8 فرزند بودیم، 4 پسر و 4 دختر. من موکناندا لالقوش پسر دوم و فرزند 4م بودم. پدر و مادر من بنگالی
و جزء گروه کشریا بودند. پدر و مادرم هر دو دارای ویژگی‌های اخلاقی و روحانی بالایی بودند. عشق آنها نه تنها عمیق بلکه با آرامش و احترام نیز همراه بود و بی ملاحظه یا سطحی ابراز نمی‌شد. این هماهنگی به آنها کمک می‌کرد تا در تربیت و مراقبت از فرزندان خود به خوبی عمل کنند. پدر بها گاباتی 4 انگشت، مهربان، قاطع و گاهی سختگیر بود. با اینکه ما بچه‌ها او را از صمیم قلب دوست داشتیم، ولی حد و حدود خاصی را برای احترام به او رعایت می‌کردیم. او ریاضیدانی برجسته که عمدتاً بر اساس منطق خود عمل می‌کرد، اما مادر ملکه دلها بود و فقط از طریق عشق ورزیدن زندگی را به ما می‌آموخت. پس از مرگ او، پدر مهربانی درونی خود را بیشتر به نمایش گذاشت. آن موقع متوجه شدم که نگاه او اغلب به نگاه مادرم تغییر شکل می‌دهد. در حضور مادر، طعم نخستین آشنایی تلخ و شیرین خود را با متون مقدس چشیدیم. داستان‌هایی از ماهابهارتا و رامایانا به طرز ماهرانه‌ای به کار گرفته می‌شدند تا نیازهای نظم و انضباط ما را برآورده کنند. آموزش و تنبیه همواره در کنار هم بودند. یکی از نشانه‌های روزانه احترام به پدر این بود که بعد از ظهرها مادر به دقت لباس به تن ما می‌کرد تا هنگام بازگشت پدر از محل کار به استقبال او برویم. موقعیت او شبیه به معاون رئیس جمهور در راهن بنگال ناگپور، یکی از شرکت‌های بزرگ هند بود. او به واسطه شغلش بسیار به مسافرت می‌رفت و خانواده ما در دوران کودکیم در چندین شهر زندگی می‌کردند. مادر دست نیازمندان را می‌گرفت. پدر نیز مهربان بود، اما احترام او به نظم و قانون به بودجه نیز سرایت کرد. مادر 1-2 هفته بیشتر از درآمد ماهانه پدر را برای غذا دادن به فقرا صرف کرد. تنها خواهشی که از شما دارم این است که خیریه‌هایتان در حد معقول باشد. حتی یک سرزنش کوچک از سوی پدرم برای مادر ناراحت کننده بود. او یک کالسکه کرایه کرد و بدون اشاره به اختلاف نظرش با پدر یک اولتیماتوم قدیمی داد و گفت خدا حافظ، من به خانه مادرم میروم. ما شروع به گریه کردیم. عمو به موقع رسید. او پندهای حکیمانه ای را که بیشک از گذشته ها آموخته بود به آرامی در گوش پدر پشپش کرد. پس از اینکه پدر چند جمله دلجویانه گفت، مادر با خوشحالی کالسکه را مرخص کرد. این تنها مشکلی بود که از والدینم به یاد دارم، اما یک موضوع خاص بین آنها را به خوبی به خاطر می‌آورم. لطفاً 10 روپیه به زن بدبختی که تازه اسباب کشی کرده بدهید. لبخند مادر این قدرت را داشت که پدر را قانع کند. چرا 10 روپیه؟ 1 روپیه کافی است. پدر در توجیه اضافه کرد وقتی پدر و پدر بزرگ و مادر بزرگم به طور ناگهانی فوت کردند، برای اولین بار طعم فقر را چشیدم. تنها صبحانه من قبل از اینکه کیلومترها پیاده به مدرسه بروم یک موز کوچک بود. سالها بعد در دانشگاه چنان نیازمند شدم که برای درخواست 1 روپیه به یک قاضی ثروتمند مراجعه کردم. او درخواستم را رد کرد و گفت که حتی 1 روپیه هم ارزش زیادی دارد. چقدر تلخ از آن 1 روپیه‌ای که به تو نداد یاد می‌کنی. دل مادر یک منطق آنی داشت. آیا می‌خواهی این زن نیز بعدها به تلخی بیاد بیاورد 10 روپیه‌ای را که به آن نیاز داشت به او ندادی؟ تو برنده شدی و با ژست شوهران مغلوب کیف پولش را باز کرد. این یک اسکناس 10 روپیه‌ای. آن را با رضایت کامل از طرف من به او بده. پدر تمایل داشت که ابتدا به هر پیشنهاد جدیدی نه بگوید. نگرش او نسبت به زن غریبه‌ای که به راحتی احساس ترحم مادر را برمی‌انگیخت بخشی از احتیاط معمول او بود. تنفر از پذیرش فوری که یک فرهنگ غربی به ویژه فرهنگ فرانسوی است به جلوگیری از تصمیم‌گیری‌های شتاب زده و نادرست کمک می‌کند. من همیشه پدر را در قضاوت‌هایش منطقی و متعادل می‌دیدم. بنابراین اگر می‌توانستم
درخواست‌های متعدد خود را با 1 یا 2 استدلال خوب تقویت کنم، او به تمام خواسته‌هایم از سفر تعطیلاتی گرفته تا یک موتورسیکلت جدید پاسخ مثبت می‌داد. پدر در سالهای اولیه زندگی فرزندانش به لحاظ نظم و انضباط فردی سختگیر بود، اما نگرش او نسبت به خودش واقعاً اسپارتی بود. به عنوان مثال، او هرگز به تئاتر نرفت و سرگرمی خود را در تمرینات معنوی مختلف و خواندن بهاگاوادا گیتا جستجو می‌کرد. او با دوری از هر چیز تجملاتی به یک جفت کفش کهنه اکتفا می‌کرد تا زمانی که کاملاً بی‌مصرف شود. پسران او پس از رواج خودرو اتومبیل خریدند، اما پدر همیشه برای رفت و آمد روزانه‌اش به دفتر به واگن ریلی راضی بود. انباشت پول به خاطر قدرت با طبیعت او بیگانه بود. پس از سازماندهی بانک شهری کلکته، او از اینکه با خرید سهام آن سود ببرد خودداری کرد. او تنها می‌خواست در اوقات فراغتش وظیفه‌ای مدنی انجام دهد. چند سال پس از آنکه پدر بازنشسته شد و فقط حقوق بازنشستگی دریافت می‌کرد، یک حسابدار انگلیسی برای بررسی حساب‌های شرکت راه‌آهن بنگال ناگپور آمد. این حسابدار حیرت زده متوجه شد که پدر هرگز برای دریافت پاداش‌های معوقش درخواست نکرده بود. او کار 3 مرد را انجام می‌داد. حسابدار به شرکت گفت آنها 125,000 روپیه، حدود 41,250,000 دلار به عنوان غرامت به او بدهکار هستند و شرکت نیز این مبلغ چک را به پدر تقدیم کردند. او نسبت به این موضوع آنقدر بی اهمیت بود که حتی آن را برای خانواده‌اش بازگو نکرد. بعدها برادر کوچکترم ویشنو متوجه سپرده بانکی قابل توجهی در حساب پدر شد و از او توضیح خواست. چرا باید به سود مادی خوشحال شد؟ پدر پاسخ داد: کسی که به دنبال هدف آرامش روحی است، نه با کسب سود شادمان می شود و نه با ضرر آن افسرده. او می داند که انسان با دستهای خالی به این دنیا می آید و بدون 1 روپیه هم این دنیا را ترک می کند. در اوایل زندگی زناشویی، والدین من به شاگردی یک استاد بزرگ، لاهیری ماهاسایا از بنارس درآمدند. این ارتباط خصلت طبیعی پدر را که گرایش به زندگی زاهدانه داشت تقویت کرد. مادر به خواهر بزرگترم روما اعتراف شگفت‌انگیزی کرد: من و پدرت فقط 1 بار در سال به عنوان زن و شوهر با هم زندگی می‌کنیم تا بچه دار شویم. پدر برای اولین بار با لاهیری ماهاسایا از طریق آبیناش بابو، کارمند دفتر گوارخاپور راه‌آهن بنگال ناگپور آشنا شد. آبیناش داستان‌های جذاب زیادی از قدیسین هندی برایم تعریف می‌کرد و همیشه آنها را با ستایش عظمت‌های برتر استاد خود به پایان می‌رساند. آیا تا به حال در مورد شرایط فوق‌العاده‌ای که در آن پدرت شاگرد لاهیری ماهاسایا شد شنیده‌ای؟ در یک بعد از ظهر گرم تابستانی، وقتی که من و آبیناش در حیاط خانه کنار هم نشسته بودیم، او این سوال جذاب را مطرح کرد. من با لبخندی از روی انتظار سرم را تکان دادم. سالها پیش قبل از اینکه تو به دنیا بیایی، از افسر مافوقم، پدرت، خواستم که 1 هفته به من مرخصی بدهد تا به دیدار استادم در بنارس بروم. پدرت برنامه من را به سخره گرفت. او گفت می‌خواهی یک متعصب مذهبی شوی؟ اگر می‌خواهی پیشرفت کنی، روی کارهای دفتریت تمرکز کن. در حالی که با ناراحتی به سمت خانه‌ام در یک مسیر جنگلی قدم می‌زدم، پدرت را دیدم. او خدمتکاران و وسیله نقلیه‌اش را مرخص کرد و در کنار من به راه رفتن ادامه داد. در تلاش برای دلداری دادن به من، به مزایای تلاش برای موفقیت دنیوی اشاره کرد. اما من بی‌حوصله به حرف‌های او گوش می‌دادم. قلبم مدام تکرار می‌کرد: لاهیری ماهاسایا، نمی‌توانم بدون دیدن تو زندگی کنم. مسیر ما را به حاشیه یک دشت آرام برد، جایی که پرتوهای آفتاب عصرگاهی هنوز بر روی تپه‌های بلند علف‌های وحشی می‌درخشید.
ما به زیبایی مناظر می‌نگریستیم که ناگهان چند صد متر آن طرفتر شکل استاد بزرگم ناگهان ظاهر شد. بها گاباتی، تو به کارمندت خیلی سخت می‌گیری. صدای او در گوش ما طنین انداز بود و ناگهان به طرز مرموزی ناپدید شد. زانو زدم و فریاد می‌زدم: لاهیری ماهاسایا، لاهیری ماهاسایا. پدرت برای چند لحظه متحیر و بی حرکت ماند. آبیناش، نه تنها به تو مرخصی می‌دهم بلکه به خودم هم مرخصی می‌دهم تا فردا به سمت بنارس حرکت کنم. باید این لاهیری ماهاسایای بزرگ را بشناسم که قادر است به میل خود ظاهر شود تا برای تو میانجیگری کند. همسرم را هم همراه هم خواهم برد و از او خواهش میکنم که ما را در مسیر معنوی خود آموزش دهد. آیا میتوانی ما را نزد او ببری؟ البته به خاطر اجابت معجزه‌آسای دعایم و تغییر سریع و خوشایند اوضاع واقعا خوشحال بودم. عصر روز بعد من و پدر و مادرت به سمت بنارس رفتیم. یک گاری سوار شدیم و مجبور بودیم از کوچه‌های باریک عبور کنیم تا به خانه استادم برسیم. وارد اتاق کوچک او شدیم و در برابر استاد که در وضعیت معمول خود در حالت لوتوس نشسته بود تعظیم کردیم. او با چشمان نافذش به پدر شما خیره شد. بها گاباتی، تو خیلی به کارمندت سخت میگیری. سخنان او همان سخنانی بود که 2 روز قبل در مزرعه گوارخاپور گفته بود و افسود: خوشحالم که به آبیناش اجازه دادی به من سر بزند و تو و همسرت او را همراهی کردی. او تمرین معنوی کریا یوگا را برای پدر و مادرت آغاز کرد. من و پدرت از آن روز به عنوان 2 شاگرد، برادر و 2 دوست صمیمی در کنار هم بودیم. لاهیری ماهاسایا به تولد شما علاقه خاصی داشت. زندگی شما قطعاً با زندگی او پیوند خواهد خورد. برکت و فیض معنوی استاد همیشه پایدار و تاثیرگذار است و هرگز شکست نمی‌خورد. لاهیری ماهاسایا مدت کوتاهی پس از به دنیا آمدن من این جهان را ترک کرد. عکس او در یک قاب مزین همیشه در محراب خانوادگی ما در شهرهای مختلفی که پدر به واسطه کارش به آنجا منتقل میشد به چشم می‌خورد. بسیاری از روزها صبح و عصر من و مادرم در برابر یک معبد در حال مراقبه می نشستیم و گلهایی را که در خمیر چوب صندل معطر آغشته شده بود تقدیم او می کردیم و به الوهیتی که در لاهیری ماهاسایا به طور کامل ابراز شده بود احترام می گذاشتیم. عکس او تأثیر بی‌نظیری بر زندگی من گذاشت. هرچه بزرگ شدم فکر استاد نیز با من رشد کرد. در مدیتیشن اغلب می دیدم که تصویر عکاسی او از قاب کوچکش بیرون می آید و در حالی که شکلی زنده به خود می گیرد در مقابل من می نشیند. وقتی می خواستم پاهای نورانی او را لمس کنم تغییر می کرد و دوباره تبدیل به تصویر می شد. زمانی که دوران کودکیم به دوران نوجوانی تبدیل شد، لاهیری ماهاسایا را در ذهنم دیدم که از یک تصویر کوچک در یک قاب به حضوری زنده و روشنگر تبدیل شده است. من همیشه در لحظات سخت و دشوار یا سردرگمی به او متوسل می شدم و مسیر آرام بخش او را در درون خود می دیدم. زمانی که او دار فانی را ودا گفت در ابتدا ناراحت شدم، زیرا او دیگر زندگی فیزیکی نداشت، ولی وقتی شروع به کشف حضور پنهانی او در همه جا کردم دیگر غمگین نبودم. او اغلب به شاگردانش که بیش از حد مشتاق دیدن او بودند نامه‌ای با این مضمون می‌نوشت: چرا به دیدن استخوان و گوشت من بیایید در حالی که من همیشه در دسترس دید معنوی شما هستم؟ من در سن 8 سالگی از طریق عکس لاهیری ماهاسایا به طرز شگفت‌انگیزی شفا یافتم. این تجربه باعث تشدید عشق و علاقه من نسبت به او شد. زمانی که در املاک خانوادگی ما در ایجاپور بنگال بودم مبتلا به وبای آسیایی شدم. امیدی به ادامه زندگی من نبود. پزشکان هیچ کاری نمی‌توانستند انجام دهند. مادرم در کنار تختم دیوانه‌وار به من اشاره می‌کرد که به تصویر لاهیری ماهاسایا روی دیوار بالای سرم نگاه کنم. با ذهنت به او تعظیم کن.
او می‌دانست من آنقدر ضعیف هستم که حتی نمی‌توانم دستانم را به نشانه سلام بلند کنم. اگر واقعا فداکاری خود را نشان دهید و در باطن در برابر او زانو بزنید، جانتان در امان خواهد بود. به عکس او زل زدم و نور خیره کننده ای را دیدم که بدنم و کل اتاقم را در بر گرفته بود. حالت تهوع و سایر علائم غیرقابل کنترل من ناپدید شدند. حالم خوب بود و به یکباره احساس کردم آنقدر قوی هستم که برای قدردانی از ایمان بی قید و شرط مادر به استادش خم شوم و پاهای او را ببوسم. مادر بارها و بارها سرش را روی قاب عکس کوچک گذاشت و گفت: ای استادی که همه جا حاضر هستی، از تو سپاسگزارم که نور تو پسرم را شفا داد. متوجه شدم که او نیز شاهد شعله‌های درخشانی بوده است که از طریق آن من فوراً از یک بیماری کشنده بهبود یافتم. یکی از با ارزشترین دارایی‌های من همین عکس است که خود لاهیری ماهاسایا آن را به پدر اهدا کرد. این عکس ارتعاش مقدسی را به همراه دارد. این تصویر منشأ معجزه‌آسایی داشت. من داستان آن را از برادر شاگرد پدر کالی کومار روی شنیدم. به نظر می رسد که استاد از عکس گرفتن بیزار بود. علیرغم اعتراض او یک بار عکسی دسته جمعی از او و گروهی از شاگردان از جمله کالی کومار روی گرفته شد. عکاس که متحیر شده بود متوجه شد عکسی که تصاویر واضح همه شاگردان را نشان میداد جز یک فضای خالی در مرکز که به طور منطقی انتظار می‌رفت عکس لاهیری ماهاسایا را در آنجا ببیند چیز دیگری نشان نمیداد. این پدیده به طور گسترده مورد بحث قرار گرفت. یک دانشجوی ممتاز و عکاس ماهر، گانگا داربابو، به خود می‌بالید که این شخصیت فراری از او فرار نخواهد کرد. صبح روز بعد در حالی که استاد در حالت لوتوس روی یک نیمکت چوبی نشسته بود و پشت او یک پرده آویزان بود، گانگا داربابو با تجهیزاتش وارد شد. او با احتیاط‌های لازم برای موفقیت به طمع عکاسی 12 عکس گرفت، اما در هر کدام از آنها فقط رد نیمکت چوبی و پرده را پیدا کرد و باز هم تصویر استاد ناپدید بود. گانگا داربابو با چشمانی اشکبار و غروری که شکسته بود به دنبال استاد خود می‌گشت. ساعتها طول کشید تا لاهیری ماهاسایا سکوت خود را بشکند. من روح هستم. آیا دوربین شما می‌تواند تصویری از نامرئی همه جا حاضر را منعکس کند؟ گویا نمی‌تواند. اما آقای مقدس، من با عشق به دنبال تصویری از بعد جسمانی هستم که روح شما در آن ساکن باشد. پس فردا صبح بیا. می‌ایستم تا از من عکس بگیری. فردا صبح بار دیگر عکاس دوربین خود را تنظیم کرد. این بار تصویری مقدس که دیگر نامرئی نبود به وضوح بر روی عکس ثبت شد. استاد هرگز برای عکس دیگری جست نگرفت. حداقل من هیچ عکسی از او ندیدم. عکس در این کتاب تصویر شده است. ویژگی‌های بارز لاهیری ماهاسایا با ظاهری جهانی به سختی نشان می‌دهد که او به کدام نژاد تعلق دارد. شادی عمیق او از ارتباط با خدا به طور جزئی در لبخند کمی مرموزش نمایان است. نیمه باز بودن چشمانش به این معناست که او به دنیای مادی و ظاهری اطرافش توجه دارد. نیمه بسته بودن چشمانش به معنای تمرکز بر دنیای درونی و معنوی است. او به واقع از جذابیت‌های ناچیز زمین فاصله داشت و در تمام تمرکزش روی مشکلات معنوی جویندگانی بود که برای دریافت فیض او نزدش می‌آمدند. کمی پس از بهبودیم از طریق قدرت تصویر استاد یک بینش معنوی تاثیرگذار داشتم. یک روز صبح در حالی که بر روی تخت خوابم نشسته بودم به یک خیال عمیق فرو رفتم. چه چیزی پشت تاریکی چشمان بسته وجود دارد؟ این فکر عمیق با قدرت به ذهنم خطور کرد. به یکباره درخشش عظیمی از نور در نگاه درونی من آشکار شد. اشکال الهی قدیسین که در وضعیت مدیتیشن در غارهای کوهستانی نشسته بودند، مانند تصاویر کوچک سینما بر روی صفحه بزرگ درون پیشانیم ظاهر شدند. با صدای بلند گفتم: شما کی هستید؟ ما یوگی های هیمالیا هستیم. توصیف ندای آسمانی دشوار است.
قلبم به وجد آمد. آه، من آرزو دارم که به هیمالیا بروم و شبیه شما شوم. تصویر آنها ناپدید شد، اما پرتوهای نقره‌ای در دایره‌هایی که وسیع و وسیع‌تر می‌شدند تا بی‌نهایت گسترش یافت. این درخشش شگفت‌انگیز چیست؟ من ایسپارا هستم. من نور هستم. انگار صدایش از لابلای ابرها زمزمه می‌شد. می‌خواهم با تو یکی شوم. با وجود پایان یافتن تجربه معنوی عمیقی که داشتم، توانستم چیزی ماندگار از آن تجربه به دست آورم. الهام برای جستجوی خدا. او جاودانه است و همیشه تازگی دارد. این خاطره مدت‌ها پس از آن روز در ذهن من باقی ماند. یکی دیگر از خاطرات دور که تا به امروز آن را فراموش نکردم را به یاد می‌آورم. خواهر بزرگترم اوما و من در اوایل صبح زیر درخت نیویم در حیاط خود در گوارکاپور نشسته بودیم. او یک کتاب ابتدایی بنگالی را به من آموزش میداد و من میتوانستم نگاهی به توتی‌های نزدیک که میوه‌های رسیده مارگوزا را می‌خوردند بیاندازم. اوما از وجود یک دمل در پایش شکایت کرد و یک ظرف پماد آورد. من کمی از آن پماد را روی بازوی خود مالیدم. چرا روی بازوی سالمت پماد میزنی؟ خب خواهر، احساس میکنم فردا دمل میزنم. میخواهم از این پماد روی جایی که فردا قرار است دمل بزند امتحان کنم. دروغگوی کوچولو. خیلی ناراحت و عصبانی شدم. خواهر تا صبح که ببینی چه اتفاق میافتد من را دروغگو خطاب نکن. اوما تحت تاثیر قرار نگرفت و 3 بار حرف طعنه‌آمیزش را تکرار کرد، در حالی که من با صدای محکم و قاطع اما به آرامی پاسخش را دادم. با قدرت اراده‌ای که در وجودم دارم میگویم فردا در همین نقطه از بازویم یک دمل نسبتاً بزرگ خواهم داشت و دمل تو نیز به اندازه 2 برابر اندازه فعلیش متورم خواهد شد. خواهرم فردا صبح یک دمل بزرگ روی بازویم دید و اندازه جوش اوما 2 برابر شده بود. او با فریاد به سمت مادر شتافت. مکوندا تبدیل به جادوگر شده است. مادر با جدیت به من دستور داد که هرگز از این قدرت برای آسیب رساندن به دیگران استفاده نکنم. من همیشه نصیحت او را بیاد داشتم و از آن پیروی کردم. دمل من با جراحی درمان شد، اما جای زخم آن هنوز روی بازوی راست من یادآور قدرت موجود در کلام انسان است. آن عبارات ساده و ظاهراً بی‌ضرر به اوما که با تمرکز عمیق گفته شده بودند، دارای نیروی پنهانی کافی بودند تا مانند بمب منفجر شده و آثاری هرچند مضر ایجاد کنند. من بعداً فهمیدم که قدرت ارتعاشی و انفجاری در گفتار می‌تواند به طور هوشمندانه‌ای هدایت شود و بدون آسیب رسانی یا سرزنش زندگی را از دشواری‌ها آزاد کند. خانواده ما به لاهور در پنجاب نقل مکان کرد. در آنجا تصویری از مادر الهی در قالب الهه کالی به دست آوردم. این تصویر به نوعی به فضایی معنوی و مقدس در بالکن خانه‌مان تبدیل شد. اعتقادی قاطع بر من عارض شد که هر دعایی که در آن مکان مقدس بیان شود به تحقق خواهد پیوست. یک روز در آنجا با اوما ایستاده بودم و 2 بادکنک را که بر فراز پشت بام ساختمان‌های روبرو در کوچه بسیار باریک پرواز می‌کردند تماشا می‌کردم. اوما با بازیگوشی سلغمه‌ای به من زد و گفت چرا اینقدر ساکتی؟ من فقط به این فکر می‌کنم که چقدر عالی است که مادر الهی هر آنچه را که بخواهم به من می‌دهد. خواهرم با تمسخر به من گفت فکر کنم او آن 2 بادکنک را به تو بدهد. چرا که نه؟ بی صدا برای تصاحب آنها دعا کردم. در هند مسابقات با بادکنک‌هایی انجام می‌شود که نخ‌های آنها با چسب و شیشه آسیاب شده پوشانده می‌شوند. هر بازیکن سعی می‌کند نخ حریف خود را قطع کند و یک بادبادک آزاد شده بر فراز بام‌ها پرواز می‌کند. گرفتن آن بسیار سرگرم کننده است. از آنجا که من و اوما روی بالکن نشسته بودیم، به نظر می رسید که نتوانیم هیچ بادبادک رها شده ای را شکار کنیم، چون برای این کار باید روی پشت بام می رفتیم. بازیکنان آن سوی کوچه مسابقه خود را آغاز کردند. یک نخ قطع شد، بلافاصله بادبادک به سمت من پرواز کرد. یک لحظه باد قطع شد و نخ بادبادک به شکل یک حلقه به گیاه کاکتوس روی بالکن خانه روبرو
گیر کرد و من توانستم به راحتی آن را بگیرم و به اوما تقدیم کنم. اوما گفت این فقط یک تصادف خارق‌العاده بود و نه اجابت دعای تو. احساسات و واکنش‌های خواهرم از طریق چشمانش به وضوح قابل مشاهده بود. با شدت فزاینده‌ای به دعاهایم ادامه دادم. یک کشش قوی از سوی بازیکن دیگر منجر به از دست رفتن ناگهانی بادبادکش شد. بادبادک در حالی که در باد می‌رقصید به سمت من آمد. گیاه کاکتوس دوباره نخ بادبادک را به شکل حلقه درآورد و من دومین جایزه‌ام را به اوما تقدیم کردم. اوما گفت واقعا مادر الهی به حرف تو گوش می‌دهد. این اتفاقات بسیار عجیب و غریب هستند و مانند یک آهوی ترسیده از آنجا دور شد. خب دیگه زمان به من اجازه نمیده که بیشتر از این کتاب زیبا رو برای شما بخونم. من فصل اول رو تمام کردم. حتما این کتاب رو برای خودتون تهیه کنید و تا انتها بخونید. البته نسخه چاپی این کتاب بسیار سخت به دست میاد، اما نسخه PDFش رو در اینترنت میتونید به راحتی پیدا کنید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.